بازم سلام علیکم برادرای عزیز. این مینوکسیدیل بسیار جودا دیدگی. مینوکسیدیل اورجینال چه او چیزی که در قدی کوچه ریختگی او چیز نیست برادرای عزیز. این اورجینال مینوکسیدیل برای ریش و موی سرای یک چند فایده دیگه هم داره که بسیاری ایرا نمیدونن. برای معلومات بیشتر با متخصصای شرکت شفافرما مراجعه کنید و معلومات بیشتر رو دسترس کنید و همچنین دستافک بیپل کنسولتاسیون بیپل بگیرید. برادران میدونی این چیه؟ این شامپون مالی دبی. میدونی برای چی فایده میکنه؟ برای ملایم کردن ریش. برای دیگه چی هم فایده میکنه؟ میخواهید دونستن؟ این نمره رو در روی اکران زنگ بزنید. مسکو لوبو استانسیون مترو دستافک بیپل تو میکنیم. حمد به حد مر خدای پاک را، آن که جان بخشید مشتی خاک را. حمد به حد مر خدای پاک را، آن که جان بخشید مشتی خاک را. آن که در آدم دمید او روح را، داد از طوفان نجات او نوح را. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از خداوند بسیار بسیار مهربان، بی نهایت بخشنده دعاگو هستم که خدای مهربان عاقبت کار همه ما و شما را به خیر گرداند. الله مهربان هر یک مقصودها و هر یک آرزوهایی که ما و شما داریم اگر نیک باشند، خدای مهربان با فضل کرمش حاصل گرداند. الله را دعاگو هستیم که خداوند این نعمت امن و وحدت و آرامی که امروز ما و شما را فرا گرفته است، خداوند برقرار و بردوام نگه دارد. برادران و خواهران خیلی گرامی، در پیش من 10 سوال هست. من برای شما انشاءالله این 10 سوال اگرچه وسیع کرده و بگیم در اطرافشون مختصرا برای شما من انشاءالله جواب میگم، یعنی همون مقداری که انشاءالله شما از سوالهای دادگیتان قانع میشوید. سوال اول آمده است که قرآن اگر ما در گوشمان میگذاریم و خواب میکنیم یا در جای کار میکنیم ولی در گوش همون همون نوشنیکا قرآن میخواند، آیا اجازت هست یا نه؟ برادرها خواهرای عزیز، امروز بسیاری از مردم ما عادت کردند که در جایگاه خوابشون مقصد گوشاشون در همون نوشنیکا قطعی تلاوت قرآن میمانند یا رقیه میمانند یا اینکه تلفن هم خیلی خودش در پیش همون بالیشتش میمانه و مقصد پاش دراز کشیده خواب میکنه. آیا مقصد همین اجازت هست یا نه؟ یا اینکه بعضی ها تلفناشون در همون کیسه هاشون بگیم یا نوشنیکاشون در گوشاشون بیرون در مقصد مشغول کارن یا در سر مثال هم چنبرکی ماشین نشستگی و ماشین های میکنن. خلاص در هر حالتی که باشن، آیا مقصد همین قرآن اجازت هست؟ با همین طریق البته اجازت است. چی در جاگاه خوابتان باشین، چی در سر چنبرک ماشین باشین، یا چی مقصد همچو یک مسافر در همون ماشین های پاییز های سمالیات های اتوبوس های در کجایی که باشین، یا اینکه در جاهای کارتون مقصد هستین گوشاتون ده هست قرآن گوش میکنین، هیچ باکی ندارد. در همه صورتش اجازت است. اگر چند شما طهارت هم که نداشته باشین، یعنی حتی اگر طهارت هم که نداشته باشین، شما قرآن در گوشاتون مقصد گوش کردن ده حق دارین. حتی قرآن شما در حالت بی طهارت بدن تونم
از یاد اگر دانین از یادم که بخورین اجازت های. فقط قرآن خودشه همون کتاب آدمی که در حالت حیض باشد زنها یا زنهایی که در حالت نفاسن یا مرد زنهایی که در حالت جنابتن یا طهارت ندارن همون کتاب خودشه قپیده نمیتونن. ولی آدمی که به طهارت باشد مقصد قرآن خوانده همه تا از یاد میداند، از یاد چند سوره را میداند، به طهارت هم که باشد همون را زمزمه کرده و کارش کردن بگیرد، اینش هم اجازته. فقط برای زنهایی که در حالت حیضن یا در حالت نفاسن یا نفرهایی که در حالت جنابت باشیم این حالت ده حتی همون قرآن قپیدنش هم اجازت نیست، خواندنش هم اجازت نیست. خداوند نگهبانتون باشه. دیگر سوالی که کردن برادری از ما گفته است که من در موسم حج وقتی که خواستم که آب زمزم بیارم همون یک خدمتگار عرب مانع شد، نگذاشت که من همون آب مقصد به تاجیکستان بیارم. هر چند زاره کردم، خواهش کردم، مقصد مرا قبول نکرد و در بین مردم گفتم که از همین عربها دا دیده آدمای تکبری بدبخت در روی عالم نیست، زیرا که من سفرهای زیاد در دنیا کردگیم، همینها بسیار مقصد مردم ناپسند و بسیار مردم متکبرند. بعدا من راه بلد مانو همون کسایی که با همراه هم بودن در همون موسم حج مقصد ملامت کردن که شما عربها را حقارت نکنید که گناهگار میشید. آیا داملا ما در همین جا حقارت کردگیم ده که من گفتم متکبرن ناپسندن، مقصد آیا من گناهگار شیدم؟ حتی گفتن که همون ثواب حج تام دیگر چیزی باقی نمیمونه. برادران خواهرای عزیز، وقتی که ما عرب میگیم مردم ما از بس که پیامبرمون که عرب بودن، مادامی که قرآن با زبان عربی آمده است، مردم ما عربی امروزه را با همون مقایسه میکنن. به همین خاطر میگن که شما اونها را مقصد گپی بلند نگین که گناهگار میشین. نه برادرای عزیز و گرامی، بین پیامبر ما بین اصحاب او که عرب بودن از عربی امروزه بین زمین و آسمان فرق است. بین زمین و آسمان فرق است. برای چی الله مهربان قرآن با زبان عربی آورد؟ چرا پیامبر آخر الزمان یعنی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم از مردم عرب خب مبعوث کرد، پیامبر کرد؟ چرا؟ اینا موضوع جداگانه، ولی عربی امروزه برادرای عزیز و گرامی ایرا با پیامبر و با اطراف پیامبر مقایسه نکنید. ولی برادری ما یگان گپی خطا نگفته است. حقیقتا مردم متکبرن، مردم ناپسندن، مردم بگیم که تماما در اونها تواضع وجود نداره. ایرا همه هر یک حاجی ما رفتگی، هر یک نفری که سفر میکند، ایرا همه کس میگد برادر عزیز اینجا یگان جای گناهگاری نداره. گپی حقیقت گفتن ما گناهگار نمیشیم برادر. برای این امروز مثال بگیم حتی همون رحمم که ای گوشه ایمان است حتی در همون مردم هم ما میره نمیبینیم. من برای شما یک مثال یادی میارم. همین شما همتان آگاهین امروز که مردم ما که مخلصی فوتبال زیاده، یک رونالدو را بینین، یکی از همون کمانده های عرب که النصر گفتگی کمانده ایده که رفت 200 میلیون یورو در یک سال میتر. 200 میلیون یورو. حتی قانون داشتن سعودی که مردی که با زن بینیکا باشد در همون منطقهشون راه نمیدادن. لیکن تا حاضر زنی همین رونالدو با رونالدو نیکا ندارن.
ولی برای منفیت خودشون که است، برای آبروی خودشون که است، بین برای مثال بگیم که همون درآمدی ملک خودشون که هست، همه چیز ای قانون دین هم مقصد برای خودشون راست میکنن. و اگر همون 200 میلیون یورویی که همون را میته برادر عزیز، اینا در رسانه ها خوندیم، در صحیفه ها خوندیم، در اخبارها دیدیم که زیاده از 100 نفر در همین افغانستان از خنکی مردن. آیا نمیشود که همین ها را مثال همین ملک ها و مردم ها را دستگیری کنند؟ برای همین ما امروز برادر عزیز پشتیبانی از مردم عرب نمیکنیم. هیچ وقت هر کسی که اونها را اگر همین کمبودیشون هم که گفت، برادرها شما خفه نشید. من برادر عزیز، همین من اعتقادی که عقیده خود ما بگم، امروز در روی دنیا، در همین روی دنیا هیچ مسلمان رنگ تاجیک مسلمان نیست. چقدر محبتی که تاجیک، یعنی تاجیکی ما اینقدر مسلمانی که این مردمه در روی عالم همین خیلی مسلمان وجود ندارن. اینقدر اخلاصی که یا دارن، اینقدر محبتی که اینها دارن. باور کنیم برادران عزیز و گرامی، همون عربی که میگیم تمام کیف، تمام زنکبازی، تمام خراجات های اسراف های بگیم دیگر حد کنار نداره، همین قدر بگوی همین قدر بی‌معنیگی های زیاد دارن. ولی برادرای عزیز و گرامی همه بدبختی را میکنن، بعد اشاره میکنن که همین کعبه به مثال صابونه. مقصد همه یک ساله گناه میکنن، بعد میان گرد همین کعبه دیگه طواف میکنن، گویا که تمام گناهاشون تمام شد. برای همین برادرای عزیز و گرامی، تاجیک من با تاجیک من مراجعت دارم که هیچ مسلمانی روی عالم رنگ تاجیک مسلمان نیست. اینقدر ما را حتی برادرای عزیز اگر باور کنین نفریمون که حتی نماز نمیخونه کو، از یک خیل همون مردمی را که ما و شما امروز تعریف توصیفشون میکنیم، از همونا در باور که با انصافتر و با رحمتر و با اعتقادتر و با ایمانتر هم باور. از همین لحاظ برادرای عزیز و گرامی، ما همیشه از مردم خودمان باید مدح کنیم، ستایش کنیم. بهترین مردم ما سوال میکنن. برادرای عزیز باور کنین، من در سوالهای همین مردم، من این گپار از کجا میگم؟ من از دید خودم از مینشینم، میگردم، میبینم سوالهایی که مردم بر من میته. مردک بیچاره خودش نیاز داره، کم بغل میگد که همیشه یک دو گاوک دارم، میگم بابا جمع را بفروشم حج برم. یا بین بچه‌اش میگم میخوام که برم در روسیه کار کنم، از همونجا مبلغ بیام همین پدر مادر ما حج را کنم. مردم ابی از چی چیزا، چه اندیشه های مثال دینی، با چی قدر مشکلات های زندگیشون دنبال همین مثال رازگی پدر مادرن، دنبال همیدن که پدر مادر ما زیارت خانه کعبه کنه. آیا همین اخلاص نیست؟ همون مردمی که در عربستانن 50 سال در همون جای زندگی دارن، یک تایمو شهروندی عرب گرفتن نمیتونن. یگان عرب دخترش غیر عرب نمیتن. بینین؟ این مسلمانن. در اسلام نامده که مثال بگیم که عرب دختری ما را بگیرد، درسته ما دختری عرب باید گرفتن نتونیم. در اسلام فقط برادرای عزیز اسلام اعتباره، مسلمان باشی تمام. اگر روزی تا بسیار وزدینی بد نغلطه، ای همه عربستان در مدن همی روسیه خوبه که میره شهروندید میته. ببین جای کار که جای دا میگیری، دکان میسازی، ارنده میگیری. در عربستان اگر تو بخوای که یک دکان بگیرم تا یک عربی دیگه کفیل نشود، 50 و 50 فایده تا قدیو تقسیم نکنی، تا دو دکان کار کردن میتونی. یکی در روسیه مردم ما شهروندی هم میگیره، زنش هم نکاح کرده میگیره. ببین دخترای اورا نکاح کرده میگیرن، در همونجا دکان هم دارن.
شرایط پول زندگی هم دارن. این مقایسه که کدامش مثال بازی با منفیت همین مردمه، کدام یه مراسا و معاملش ببینین یا مردم غیر مسلمان هست، نه که با مسلمان معامله شبیه و مردم عرب مسلمان هست، لیکن در هم جبره یا مدکر که بلندی $300 زیاد نمیتن. تو در $300 در مملکت های اروس کار نمیکنی. برای همین دادر عزیزی هر کس فکری خودشه بگیم یا هر کس دیدی خودشه گپ زنه. برای همین حقیقتا چیزی که گفت است برادر ما خطا نکرده است. چیزی دیدگیش آبی زمزم چه که نمیمانیش همه را مقصد بگیره بیاره. خدای مهربان نگهبانتون باشه. سوال دیگه، مولای محله ما میگد که با تن جنوب یک روز یا 2 روز اگر مقصد باقی هم بمانی هیچ زیانی نداره. کدام مولای محله بود است که گفته است که اگر در حالت جنابت هم که باشی 1 روز 2 روز مقصد با همه حالت جنوبی هم که بگردی هیچی باقی نداره. برادر عزیز من یک چی بگم، بازی رمی یک ریش بمان یا یک تاقی بمان یا یک ساله بمان یا 2 کلمه عربی گپ زن یا در یک جامعه یک اعوذ بالله بگو 2 آیت همین حفظ بدانی، اگر از یاد بدانی تمام تو ملای دیگه. خوزی ملاگی همیشه همه ملا شده است. اینترنت همه کشوی بیچاره حتی همون سر اولی افتتاحی سخنش درست خونده نمیتونه فتوا میتن. بگیم همه دیگه ملا شده است. ملا یک تمیز داشت، ملا یک عقل داشت، ملا یک اخلاق خوب داشت، ملا یک بخشش داشت، ملا یک عقل داشت. آخی نخواه ملاگی را با همین ساله و با جیلک و بریش و با همین ما و شما نسبت یک دیگر ملا گفته مثال مراجعت کنیم. همون صاحب میگفت که من خور صاحب فریب فضل امامه زاهد که در گنبد زیب مغزی صدا بسیار میپیچد. همین یک کس دیدی که ساله کلانه فریب نخود که همه علم تقوا و بزرگی و ملاگی در همیه. میگو اونا گنبزا را نگاه که چند برابر مقصد بالاشون ساله که خالی هست. برای همین برادرای عزیز امروز از ظاهر لباسی بیرون نمیبینن، تمام مقصد بابای حاجی بابای ملا که همین مسئله ما چی میشه؟ با شرم نکرده بدانیم ندانیم ما جواب میگیم. این یک ملاش همیه که تا 2 روز 3 روز اگر با تنه جنابت هم که بگردی میشه. این مردک 2 روز 3 روز دا نمازش نمیخونه. بعد این آدمی که در حالت جنابت باشه چه نماز بخونه؟ این چی فتوا های؟ برای همین برادرای عزیز و گرامی ما حدیث داریم در همین ملا اگر یکی با چیز درفت ابو داود حدیث 327، امام نسائی حدیث 261، جناب امام احمد 1290. از جناب علی رضی الله عنه از پیامبر من آوردن که پیامبر من گفتن لا تدخل الملائکه بیتا فیه صورة ولا کلب ولا جنوب. ملائکه داخل نمیشه در خانه‌ای که صورت باشد، سگ باشد یا نفرهای همون خانواده در حالت جنابت باشند. در او خانه مراد از ملائکه رحمت است. یعنی این ملائکه ها میگه داخل نمیشه. برای همین بسیار خوب میشود که برادر عزیز صورت میگیم هر صورت های نفری را در خانه‌تون آویزان نکنید. بیاین الحمدلله رب العالمین چقدر امروز مثال سعی به سوی تعلیم علم فهمیش
ببین چقدر پیشروی های ما در جای همون صورت ها بیاریم سخنهای مثال بسیار با حکمت دانشمندهایی را که چی سخنهای زیبا گفتن، یا اینکه مصرعهای شعری را ما میتونیم یا یک معنای آیت یک معنای حدیث در جای همون صورت ها آویزان کنین تا همونها را روزی دراز خداتان فرزنداتان که خوندن هم ثواب میگیرین. یا در داخل خانه مثال وقتی خانه میگیم مراد حولی نیست، مراد داره نمی سکسیه دا بگیم، سگ گرفتن هم اجازت نیست، حولی باشد میلش. و همچنان آدمی که در حالت جنابت هم که میشده است حمید هم اجازت نبوده است در خانه در حالت جنابت، زیرا ملائکه های رحمت در او خانه وارد نمی شود. از این لحاظ شما بینین برادر عزیز در سه حالت انا چی بگیم، یعنی حالت هایی که پیامبر ما وقتی همخوابگی میکرد پیش از همخوابگیش یکم غسل میکرد، یعنی آبازی میکرد، می آمد مثلا با زنش همخوابه میشیدن. اگر برادر عزیز مثال مراتبه دیگر هم خواهی که خانه‌داری کنی، این حالت در باز میتونی بیای مستحب کنی، یعنی یک بار پیشاب تا دور میکنی مستحب میکنی، میای دفعه دیگه باز میتونی که با همراه مثال خانومت همخوابگی کنی. ولی آدمی که تهجد خوان باشد باید حتما غسل کنه. کو آدمی نماز بامداد میخواندگی باید که مثال غسل کند. کو از همین لحاظ اگر به شرطی هرچی اگر امکانیت دست دادگی باشد چقدر بر وقتش از حالت جنابت بیرون شدن برای ما و شما برادر عزیز خوبه و خیره. سوال دیگر، آیا بدن عریان یا لوچ میگیم در جاگه خواب کردن درست هست یا نه؟ برادرای عزیز و گرامی، اصلا همین بدن لوچ خواب کردن یا بدن تا تماما لوچ کردن در سه جای اجازت هست. یکم زمانی که تو قضای حاجت میرای، یعنی وقتی که اگر همون توالت میگیم یا حاجت خانه میرای همونجا در اگر لباسات کشیده و حاجت خانه درایی یکم حالتش میشود. دویم حالتی که همخوابگی با زنت میکنی، او حالت هم لباسات اگر از بدنت دور کنی این حالت هم اجازت هست. سیوم حالت آبازی کردن. این سه حالت ده آدم تمام لباساش اگر کشیده و مقصد یکی قضای حاجتش یکی خانه‌داریش یکی بدنش شستن، همین سه حالت ده. یا حالت چهارمش بگیم حالتایی که وقتی تو بیمار میشه و نزد طبیب میره و ضرورتی بدل کردن همون لباسا میشود، اینجا هم ضرورت که هست ما لباسامون از تن کشیده میتونیم. دیگر در غیر این سه صورت برادرای عزیز و گرامی لباس هامون ما باید از بدنمون در حالت خوابم که باشیم، مثال بدن هامون همون داریم که تحپوشا داریم که حاضر تحپوشا هستن که ما و شما حتی در کتاب آمدگی است که شب وقتش در بگیم عرقچین بود، عرقچین حاضر هم عرقچین ها هستن، همه عرقچین ها را در سراشون میموندن مردم، کلانترهای پیشتری ما و شما سرشون هم میپشوندن بعد خواب میکردن. زیرا در حدیث ها آمده است که همین جین هم وقتی بدن لوچ که میدیده است در همون بدن لوچ زیان و ضررش رسانده میتونسته. برای همین از همه در بهترین برادر عزیز ما و شما میتونیم طهارت کنیم، بیاییم با هم پای با طهارت من آیت الکرسی را بخوریم دست آمونده، تمام بدن مونده مالیم، با همون لباسکامون میغلطیم، در جوگه که خواب میکنیم. همون 4 حالتی که گفتم در همین 4 حالت لباس ها را ما و شما اگر از بدن من دور کنیم میشن. حتی اینجا یک حدیث هم من آورد که حدیث ابو داود رقم 4017، امام ترمذی رقم 2769.
حضرت معاویه ابن حیده میاره، میگه گفتم که یا رسول الله عورتنا ما نعتی منها و ما نظره. میگه گفتم درباره همین لباسامون گپ زن، چی مقدارش برای ما چی خیل پوشیم لباس را؟ آیا مقصد بدنهامون عریان کنیم نکنیم؟ چی مصلحت میتی؟ قال احفظ عورتک الا من زوجتک او ما ملکت یمینک. گفت عورتاتون بجا بیانی، مرده که عورتش از زیر ناف تا زیر زانو شد، زنه که کلی بدن شد. عورتاتون گو حفظ کنین، لباساتون در برتون کنین. مگر گفت لباس تا اگر وقتی بدر میکنی پیش زن ده، مقصد برای زنت دیدن بدن تو یکان جای گناهش نیست. قال قلت یا رسول الله اذا کان القوم بعضهم فی بعض قال ان استطعت ان لا یرینها احد فلا یرینها. میگه گفتم اگر در بین اون مردم باشه چی؟ یکی در پیش آدما باشه. گفت چی قدر امکانیتی که داری حرکتی که تا مردم بدنی تر نبینن. اگر به شرطی که دیگر نشید، امکانیت نشید و خلاص یکی اگون چشمی کسی به تو افتید، در این حالت تو گناهگار نیستی. قلت یا رسول الله اذا کان احدنا خالیا، اگر طاقه باشم چی؟ در طاقگی هم اجازت هست که لباس ما بدر کنم. قال الله احق ان یستحی منه من الناس. گفت از مردم دا دیده الله احق تر است. اگر طاقه هم باشی لیکن الله همراهت است، برای همین از الله شرم که گفتن. زین نیاز برادرای عزیز و گرامی، یعنی ما در حالت لباس در همون 4 صورت اجازت دیگه، در غیر اینها در حالت خوابمان یا در حالت حاضر در خانه نشستنامون. اینا امروز ما و شما فرزند داریم، دخترها داریم، بچه ها داریم، یک عادتی بد پیدا شده است که در پیش فرزندا هم ما با تای مایکه و یا با شورتی که خدا پرده کنه با تای تروسی و وقتی میم در پیش فرزندامون میشینیم، این معنای همون را دارد که دیگه همون شرم و حیا و هر چیزی که مثال همین مردم مسلمان و تاجیکی ما دارد تای فرزندا همین را دور میکنی دیگه. یعنی این چیز هم خیر ندارد. و در خانه هم در پیش فرزندا هم ما همین قدر کلان شدیم، اولی پدرها و مادرها را سریلوچ یا آستینی کلته و یا اینکه مقصد بگیم تگی مایکه و یا همون لباس هایی که مثال بگیم جذاب باشن که همون مادر یا پدر دیدن دا انسان یک ذره احساس کنه ندیده. یعنی همون دوره ها این چیزها سخت رعایه میشه. حاضرها همین چیزها رو رعایه نمیشن که ایرا برای هر کدام تون میگم یا به ضرر ما و شما. برای چی قدر اگر ما از فرزندا هم اگر احتیاط کنیم، این یک نشانه انمو تعلیمه، یک نشانه تربیه در درون خانه که فرزند هم باید که حیا باید داشته باشه. برای چی شیخ سعدی میگفت حیا باید که دارد آدمی زاد که لعنت بر وجودی به حیا باد. برای حیا بسیار چیزی مهم